خیلی ممنونم از خانواده عزیز که باز دوره هم جمع شدیم. من خیلی فکر کردم، من تو این 2 روز تو مشهد خیلی فکر کردم، یعنی با پسر خاله خیلی فکر کردیم و خب به یه نتیجه رسیدیم. نتیجه چی؟ باری کلا خانم هما سعادت، چقدر قشنگ سوال کردی. نتیجه این که ای بابا آقا نتیجه نمگو. نتیجه این که پسر خاله نتیجه رو بگو. حاج فدای تو بشم، من که پشت فرمونم که عرستو جان بفرمایید دیگه، حاج جان سختشه بگه. رحمت شما میدونستی؟ بله با اجازتون. بله چیشی بایه آقاشه بزن اولش. بعدم دایی این رحمت میدونسته ما غریبه بودیم، ما داخل آدم نبودیم. یکی میگه چه خبره؟ آقا نقی اجازه بدید من بهشون بگم. آخ شری من فیفی فدای تو بشه، بگو گل. آره شعله جان، شری جان بفرمایید. هما خانم، آقا نقی فیفی جون با هم حرف زدن و تصمیم بر این شد تا بریم رودخونه و سنگو پیدا کنیم. بی خود لازم نکرده اشه هما جان اصلا. نه عزیز گوش بده. نه که اصلا حرفش هم نزن. الله اکبر. بابا من دارم برای خانواده میگم. الان این وضعیت ماست، پول یه هواپیما نداشتیم تا تاجیکستان، 50 نفر افتادیم توی اسکش. آقا نقی نگو نقی. نه پسر خاله، من منظورم میگه الان من مستاجر، این خواهر منه مستاجر، شوهر این قشیه، سر مو 2 تا سکه مال برداره بره بده. ای وای داداش. این دراز بچه امام رضا دست رد به سینه این زد، ریجکت کرد اینو. آقا چرا تو بحث کم میاری من مثال میزنی؟ نه منظور من چیز دیگه ایه، یا اصلا همین ارسطو با این زن مریخ نرفته بی خانمان اسکش. آقا ای نقی کم عقل. چرا چرت پرت حرف میزنی؟ نه منظور من اینه که اصلا من چه سواد دیگه افتادم مردم. نباید یه پسنداز ما داشته باشیم، نباید یه سرهانه داشته باشیم، نباید یه جا سارا بده، نیکولا باید بده. مسافرین عزیز رسیدیم به همون پلی که حاجی جان میگفت، صفا باشه، عشق باشه، سنگ باشه. ما میریم دنبال سنگ. پتر جان عزیز جان شما میمونی از خانوما مراقبت کنی تا ما بیاییم. او اشه من 10 دفعه گفتم من یالی بیمه، من جانگی بیمه، من گودزیلا بیمه، منو باید ببری دایی، نه این رحمتو. آقای گودزیلا این رحمت قشیه نیافته کار دستمون میده به حضرت عباس. آقا عرض کردم قش کردن من که دست خودم نبوده که. خیلی خوب آقا جان. رحمت جان عزیز شما تشریف داشته باش، ما میریم دنبال سنگ. او یا خدا. نقه علسول. ها پتاش دایی کجایی پسر؟ پتاش عمویی کجایی؟ سنگ برده کردی؟ پتاش یا قمر بنی هاشم همه نهون اخیرمه.